السلام علیکم قوما یعنی حسین داده یک پای نداره بچهش هم کسته تکلیف داره که بچهش ریزه چند ساله بچه تو؟ 4 ساله 4 ساله بچه داره او پایشی از کتوگی پای تا ترکیله دیگه اورم رفتم قدی دکتر رضا گپ زدم خدا دکتر رضا خیر بیده اورم پیش زوم بره دیگه اینال شما سیل کن ما امروز یک دنه ویدیو جور کردم که سیندیا خیشت بله با هم مبرد 3000 خیشت گفتم ده 2000 روپیه نبله با هم مبره وجه گلوک دوستا جنجال کرد که تو چی کارا مردم رو نشان میدی ما اور مطلب از ما اینی که یار حاضر خیشت بال کنه اینی مرتکا یک پای نداره اینی مرتکا رخصه میشلانه نیم پیسه شی یک نیم لگ روپیه شی گوکس کمک کده یک ناچیز شی ما هم خچی کمک کدم خونده ولیش هم خچی کمک کده اگر اینی مرتکا کار میتونه نان خو پیدا میتونه اما آدما کی جوره اما آدما کی تکلیه ام نار چیز دیو زده که نان خو پیدا نمیتونه دیگه یک دوست از ما بیش من رخصه یک دوست از ما که خاتون چی کانسر تنخواه خوب داره موتر خو سودا کده طلای خاتون خو سودا کده شافت خوار برار داره هر کدام شی کروڑپتی صرف یک خوار شی 1000 یورو داده از برای خدا امیتر نکین د درد یک دیگه خو بخورین د درد خوار برار خو بخورین اگه ما د درد امزو آدم نمخورم که هیچ چیز نمشم نه خوار برار شما اگه د درد امزو نمخوره خو باز از ما وزنات چی فرق اون خوارو برارو نگه که ما خوار برار ازی دیگه مهربانی کین د درد یک دیگه خو بخورین حسین داد تمام شما فرین بگین و سر رخصه زی د زور بشین هیچ کار نداشتین در رخصه بشین ای بلده زی رخصه نخریده کی میلیاردر شنه ای بلده زی رخصه خریده کی نان اولاتا پیدا کنه خدا حسین داد بچیم خدا تور نگاه کنه سلامت بشه خدا تور توفیق بده یک پیام دارم بلده زی بیننده کسایی که ما رو میگردن یا امیدوارم از هر کنار گوشه دنیا ما رو بیننده هستن جور سرمند و سرحال باشه دیگه ما یک تشکری میکنم از آقای وکیل صاحب که آدم خیر است آدم یک سوز قوم همیشه در کارهای فرمید خیلی بشردوستانه کارهایی که در اشتباه خیلی کارهای نیک است سهم میگیره و کسایی که فرمید نیازمند است همیشه مایه احوال از ما میگیره احوال مونه ما از تمام بیننده ها تقاضا دارم که آقای وکیل را دیگه همیشه سپورت کنیم چون اونا کسی هست که به درد امزی جامعه مخواه واقعا به درد امزی نیازمنده مخواه احوال کسایی که یک امیدی نداره اینا فرمید نه احوالش میگیره و دستش میگیره و من خودم خوشحال هستم که می توانایی دارم سابقین در جامعه که محدودیت مانع پیشرفت قدم نمیشه من خود به 5 سال ملی داشتم به ملی کار میکردم سال رکشای دوستا کسایی که کمک کردن خیر بگیرن ما در کار بارشون به زندگیشون برکت و سرمایهشون و امیدوارم که یعنی تر واقعا کسایی که سرمایه دارن توانایی دارن یعنی زمینه اشتغال زایی را برای اینکه کسایی که واقعا نیازمند فامیل بیکار است بر زنا مهیا کنه تا اقتصاد جامعه ما اقتصاد فامیل مردم فامیل پیشرفت شود برای خودگویش هم یک چی باشه سرمایه شده بودن منجمد نباشه و فرهنگی کمک و همکاری را ما تشویق کنیم نه سلامت باشی امیدوارم کامیاب باشی جور باشی بسیار تشکر خداحافظ قوما دیگه اینی را برای الگو حسین داد را ویدیوش جور کردم یعنی الگوی زحمت الگوی غیرت الگوی همت سلامت باشین تمام شد